دوستان عزیزم درود و مهر. تا حالا شده بخوام پوره گوجه درست کنیم ولی بعد از چند روز خراب بشه؟ امروز میخوام راز ماندگار شدنشو بهتون بگم. این همون روشی هستش که مادر بزرگم استفاده میکرد تا پوره گوجه همیشه تازه و قرمز بمونه. ما نیاز به گوجه فرنگی داریم که من از 10 کیلو استفاده کردم و کاملا میشورمشون. بعد از اینکه گوجه فرنگی رو شستی باید انتهای گوجه رو یه برش خیلی سطحی بزنید. به هیچ عنوان برش عمیق نزنید، چون اگر برش عمیق بزنید موقعی که میخوام پوست گوجه رو بکنید همراه با گوشتش کاملا کنده میشه. حالا من تک تک گوجه ها رو یه برش خیلی سطحی میزنم و بعد باید داخل یه قابلمه آب بریزید و بذارید به جوش اومد. زمانی که به جوش اومد زیر حرارت رو خاموش کنید و بذارید به مدت 7 دقیقه گوجه فرنگی داخل آب جوش باشه. اگر پوست گوجه فرنگیتون ضخیم بود بذارید به مدت 10 دقیقه بمونه. حالا من گوجه فرنگی رو همه رو میریزم داخل قابلمه و بعد از 7 دقیقه داخل یه قابلمه دیگه باید آب سرد بکنید و مقدار یخ بریزید و گوجه فرنگی ها رو از آب داغ با آب سرد منتقل بکنید که به این روش بلانچ کردن میگن. حالا من همه گوجه فرنگی ها رو میریزم و دوباره داخل همین آب سرد میذارم به مدت 7 دقیقه بمونه. بازم میگم اگه پوست گوجه فرنگیتون ضخیم بود تو این مرحله باید بذارید 10 دقیقه بمونه. بعد از 7 دقیقه من یکی یکی گوجه ها رو خارج میکنم و پوستش رو به راحتی جدا میکنم. عزیزانی هم که دوست ندارن پوست گوجه رو بگیرن هیچ مشکلی نیست، این روش بلانچ کردن رو نمیخواد انجام بدن. گوجه فرنگی رو نصف میکنم و بعد از اون پوره میکنم و بقیه مراحلش هم دیگه میشه مثل همین. حالا من پوستش رو به راحتی جدا میکنم و اینکه تا الان فصل گوجه فرنگی است حتما بگیرید و به این روش درست کنید و به راحتی میتونید نگهداری طولانی مدت بکنید. شرایط نگهداریش هم داخل یخچال تا 9 ماه، بیرون یخچال در جای خنک تقریبا 5 الی 6 ماه. بعد از اینکه دیگه پوستش رو گرفتین حالا باید برش بزنید و با هر دستگاه و روشی که دارین این گوجه رو باید کاملا پوره کنید. حالا من یکی یکی برش میزنم و میریزم داخل غذاساز و کاملا پوره میکنم. ببینید گفتم عزیزانی که میخوام با پوست این گوجه رو پوره بکنن همین مرحله برش میزنن و پوره میکنن و الباقی مراحل مثل همینه. و بعد میریزم داخل یه قابلمه و یه دونه کیسه فریزر رو باد کنید و بذارید داخل قابلمه. دیگه نه گازتون کثیف میشه، نه پرتاب گوجه دارین، نه به در و دیوار سرامیک باشه. این خیلی روش موثر و خوبیه که حتما امتحان کنید. و هر از گاهی کیسه فریزری رو بردارید و یه هم بزنید. ببینید چون ما میخوایم کنسرو گوجه درست کنیم خیلی لازم نیست که غلیظ بشه، چون قرار نیست رب درست کنیم. من یه هم میزنم و زمان پخت این سس گوجه واسه من تقریبا 2 ساعت با حرارت متوسط بود. دوباره کیسه فریزری رو میذارم و نیم ساعت آخر پخت من 1 ملاقه نمک بهش اضافه کردم. بعضی از عزیزان روغن داخل این کنسرو گوجه میریزن که من این چندین سال این کار انجام ندادم و با همین روش میتونم به مدت طولانی این پوره گوجه رو به راحتی نگهداری کنم. یه هم میزنم و نیم ساعت دیگه بهش زمان میدم. بعد دوباره کیسه فریزری رو میذارم و در مرحله آخر کیسه فریزری رو خارج میکنم. ببینید باید موادتون به این حد برسه، نه خیلی شل و نه خیلی سفت و همینجور که در حال غل زدن است باید بریزید داخل شیشه. ببینید عزیزانی که میخوان گوجه رو حالت درسته داشته باشن میتونن گوجه فرنگی رو بریزن داخل شیشه و داخل مثل همین قابلمه تا نیمه آب کنن و بعد از اینکه به جوش اومد شیشه رو بذارن داخلش به مدت 20 دقیقه. سر قابلمه رو بذارن. بعد از 20 دقیقه از قابلمه خارج کنم و مثل همین محل شیشه رو وارونه به مدت 24 ساعت بزنم و حتما باید از سر فلزی استفاده کنید. من شیشه ها رو وارونه میذارم به مدت 24 ساعت. تمام شیشه ها رو من پر کردم
و بعد از 24 ساعت باید درب شیشه فرو رفتگی ایجاد شده باشه. اگه این فرو رفتگی ایجاد شده یعنی مراحل کنسرو به خوبی انجام شده، ولی اگه فرو رفتگی ایجاد نشده یعنی مراحل کنسروتون اصلا درست نبوده. و بعد از 24 ساعت ببینید، نمیدونم تو ویدیو مشخصه یا نه، این فرو رفتگی واسه سر شیشه های من ایجاد شده، یعنی مراحل به خوبی انجام شده. خب دوستان، دیدین که با این چند تا راز ساده میتونید همیشه یه پوره گوجه سالم و خوشمزه داشته باشید. اگر از این آموزش خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتونم بفرستید. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید تا آموزش های بعدی رو از دست ندین. تا درودی دیگر، بدرود.